نباید بذاری خیال و ارادت ضعیف. من واقعا دوست دارم. حتی یاد خاطراتت افتادی. اوری تو اون زندون نشسته و منتظر من. خاطرات گذشته که هیچ. اگه دیگه خود گذشته هم بیاد جلوم وایسه اون وقت من تو رو خیلی دوست دارم. هر مشکلی هم داشته باشی نمیتونی منو برای خودت نگه داری. شاهمیر واقعا نباید الان میرفت. به نظرم اون باید چند روز بیشتر پیش زنش میموند. تو ما زنا رو نمیشناسی جمال. میخوایم همه جور هوای عشق و محبتمون رو داشته باشیم. کارتون انجام شد. این آدرس خونه قیصرخانه. شاهمیر واقعا نباید الان میرفت. به نظرم اون باید چند روز بیشتر پیش زنش میموند. مادر جان کلی درس داشت. گیر کرده بود دیگه. بره 6 ماه که بیشتر نیست. اینم میگذره. بعدم زنا میتونن تو هر شرایطی زندگی کنن. یاد میگیره. اوریم یاد میگیره. یاد گرفتن و خوشحال بودن خیلی با هم فرق دارن. من که میگم هوری و چند روز دیگه بفرستیم خونه مادرش. منظورم اینه اونجا پدر مادرش هستن، دوستاش هستن. با اونا که باشه دلش هم باز میشه، وگرنه اینجا روز به روز افسرده تر میشه. هوری؟ بله مادر جون. بیا اینجا. تو بشین الان میام. بله مادر جون. بیا اینجا بشین پیشم. بله مادر جون. ببین دخترم، اول بگم که اینجا خونه خودته. تو همه عمر تو باید اینجا باشی ها؟ ولی تو تازه ازدواج کردی، به اینجا هم که عادت نداری. پس اگه دلت میخواد خب برو یه چند روزی پیش پدرت باش. ولی چرا مادر جان؟ خب میری اونجا مامان و بابات و دوستاتو میبینی، یکم هم سر حال میای. الانم خیلی سر حالم مادر جان. من خوبم. ولی دخترم چند روزی رو برو خونه مادرت. خب پس منم باهات میام. به این بهونه تو شهرم یه گشتی میزنیم. شما هر وقت خواستین برین من باهاتون میام. ولی هر روزی رفتیم همون روز برمیگردیم. این چه مدلشه؟ دخترها دنبال بهونه برن خونه مادرشون. بعد حالا تو قبول نمی کنی؟ باشه پس هر طور میلته. هر وقت دلت خواست بلا فاصله به من بگو. خودم میبرمت اونجا. کجا میخوایم برین؟ خونه مامانت. واقعا؟ دیدی؟ چه ذوقی کرد اسم خونه مامانشو شنید؟ دفعه دیگه که میخواد بره فقط نگاهش کن. یه جوری میره انگار از زندان فرار کرده.
مادر جان از دست شما. قیصر مگه ولم میکنه؟ با خودش میرم با خودش هم برمیگردم. خوبه دیگه، وگرنه تا 1 سال دیگه هم بر نمیگردی. مادر جان شما اصلا هیچ وقت خوبیای منو نمیبینی. عروسی داداشم رفته بودم 15 روزه برنگشتم. چرا بابا؟ همینطوری دارم شوخی میکنم باهاتون. راستشو بگم این 2 عروسی که دارم از نوه هم برام بیشتر عزیزن. انشالله خوشبخت باشین، همیشه سلامت باشین، آرامش داشته باشین هر 2 تاتون. به چی فکر میکنی؟ باورت نمیشه اومدم؟ آره فیروزه، اصلاً حتی فکرشم نمی کردم که بیای اینجا. منظورت چیه شاه؟ برای چی اومدی آخه؟ من که داشتم برمیگشتم. اوه، یعنی از اومدنم خوشحال نشدی؟ تو ذوقت خورد؟ ببین فیروزه، از راه به این دوری اومدم، درسامو ول کردم، به هیچ کس نگفتم. بعد تو داری میگی برای چی اومدی اینجا؟ ببین شاه، من بهت نیاز داشتم، به خاطر تو اومدم. پس اینو ببین، این بلیت منه. وقتی بهم پیام دادی تو مسیر فرودگاه بودم. صبحم که بهت واتساپ پیام دادم. اون موقع توی پرواز بودم. تازه هر روزم همینو میگفتی که دارم میام. دروغ میگفتی دیگه. این دفعه چطوری باور میکردم که داری میای؟ الان دیگه باورت شد؟ بلیتمو دیدی؟ آره باورم شد. خوبه. حالا استراحت کن، من یه بلیت واسط میگیرم. یه لحظه شاه، الان بلیت نگیر. حالا که اومدم میخوام خانواده‌تو هم ببینم. چی؟ چیه؟ نمیشه دیدشون؟ چرا؟ میتونی ببینی، ولی آخه اینطوری یه دفعه. منظورم اینه خانوادم خبر ندارن پروازم کنسل شده. الکی بهشون گفتم که پروازم تأخیر داره. خب منم به خاطر تو کلی دروغ گفتم. به دوستام گفتم یه کار فوری برام پیش اومده، خانوادم هم نمیدونن اینجا. فیروزه، خانواده تو و من خیلی با هم فرق دارن. ما راهی نداریم که بخوایم حرفمون رو عوض کنیم. کلام که از زبونمون در بیاد باید پاش بمونیم. به خاطر من یه بار عوض کن. منم به خاطر تو کلی دروغ به مامان و بابام گفتم. فقط به خاطر تو تا اینجا اومدم. بعد نمیخوای منو به خانوادت معرفی کنی؟ ببین اصلا اینطور نیست. چند ماه دیگه که امتحانمون تموم شدن اون وقت حرف میزنیم. نه خیر، الان باید خانوادت رو ببینم. ببین خودت منو ببر دیدنشون، وگرنه خودم میرم. الو سلام. چطوری هوری؟ من خوبم. شما چطوری؟ دیشب یه خواب عجیب دیدم هوری. راستش نگران شدم. چه خوابی دیدی؟ هوری تو باید خیلی مراقب خودت، زندگیت و شوهرت باشی. آبروی ما الان وابسته به توه. اگه تو زندگی تو حفظ کنی مام خوشحالیم و خیالمون راحته. مامان، به خاطر عزت و آبرو و خوشحالی شما کارایی که نمیتونستم هم انجام دادم. دیگه برای چی از این خوابا میبینی؟ دست خودم که نیست هوری. خواب که هیچی. حتی دلم نمیخواد که توی ذهنم به نابود شدن زندگیت فکر کنم.
برای همین از صبح دارم صدقه میدم. شما نگران نباش. منم یه دختر از جامعه شما. اگه برای اینکه جاپام صفر باشه میتونم از خوابایی که دیدم بگذرم. میتونم هم کاری کنم که خوابای شما هم تعبیر نشن. خدا کنه همین باشه. الانم که باید خونه شوهر تنها باشی. تا وقتی شاهمیر درسش تموم نشده و برای همیشه برنگشته باید حواستو جمع کنی. هوری، تو هر شرایطی، تو هر اوضاعی نباید بذاری فکر و خیال و ارادت ضعیف بشه. حتی اگه به خاطر تنهایی یه موقع یاد خاطراتت افتادی. من که بهت قول داده بودم. خاطرات گذشته که هیچی. اگه دیگه خود گذشته هم بیاد جلوم وایسه، اون وقت بازم چشامو پایین میندازم. امیدوارم خدا از سایه گذشته حفظت کنه. تو رو خدا فیروزه، فقط یه بار با هوری حرف بزن. اون همه چی واسه توضیح میده. الو فیروزه، من هوریم. ما دوتا فقط به زبون زن و شوهریم. به جز اون هیچی بین من و شاهمیر نبوده. اگه اجبار خانواده نبود این ازدواجم نبود. آخه تو خانواده‌مونو نمیشناسی. اینجا نظر دختر یا پسر رو نمیپرسن اصلا. بهشون هم فرصت نمیدن که با هم دیگه حرف بزنن. برای همینه که شاهمیر هیچ تقصیری نداره. اگه امکان داره سعی کن شرایطشو درک کنی. اون فقط تو رو دوست داره. آقا جون، یه رو 20 دقیقه اینجا وای میستیم. هر کی میخواد چیزی بخوره. نمیدونم چرا اومدی. اگه به خاطر من به درد سر بیفتی نمیتونم هیچ وقت خودمو ببخشم. پس حرفمو گوش کن و از همینجا برگرد. بعد تو چی کار کنی؟ معلومه. بقیه مسیرمو میرم. چی کار کنم؟ اونجا میری و مثل یه بدبخت خسته آوارگی میکشی، یا مثل عاشق دیوانه زل میزنی به دیوار و به امید دیدن هوری روزتو شب میکنی. اصلا نیازی به این کارا نیست. میدونم هوری تو اون زندون نشسته و منتظر منه. خدا کنه همونطور باشه که میگی، ولی نمیذارم تنهایی برگردی. تو هم باید تنهایی ادامه بدی. پس چرا بازم میخوای بیای؟ تو ما زنا رو نمیشناسی جمال.
میخوایم همه جور هوای عشق و محبتمون رو داشته باشیم. هر چقدر ببازیم ولی باز هم حاضر نیستیم دوباره تجربهش نکنیم. تو چه فکری هستی شاه؟ به خانوادت بگو داریم میاییم. چرا حرف تو سرت نمیره آخه؟ گفتم که الان نمیشه. خب بگو کی میشه؟ خودم هم هنوز نمیدونم. ولی من میدونم. آدرس خونتونو. با پرواز بعدی بر میگردیم. تا خانوادت نبینم هیچ جا بر نمیگردم. تو چت شده فیروزه؟ آخه چرا لج میکنی؟ چون بیشتر از این نمیتونم خانوادم رو معطل کنم. بابا میخواد قبل از اینکه بره آمریکا منو شوهرم بده. ببین فقط همین 2-3 ماه فرصت داریم. تو هم اگه الان به خانوادت معرفیم نکنی یا قضیه ازدواجمون قطعی نشه دیگه منم باید با بابام برم آمریکا یا با یکی دیگه عروسی کنم. همه اینا رو هم بابام همین دیروز به هم گفت. برای همینم منتظر نشدم اومدم اینجا. ولی فیروزه الان نمیتونم با خودم ببرمت خونمون. چرا؟ در مورد رابطمون چیزی بهشون نگفتی؟ نمیخوای با هم ازدواج کنی نه؟ بگو شاهمیر چرا ساکت وایسادی؟ منو برای سرگرمی میخواستی؟ نه فیروزه اینطور نیست. خب پس چیه؟ ببین درست حرف بزن. فیروزه من تو رو خیلی دوست دارم. واقعا عاشقتم. پس منو به خانوادت نشون بده. مشکلش چیه؟ چرا منو نمیبری خونتون؟ چون اونجا فقط خانواده من نیستن. زنم هم هست. بیماری مادرجان فقط بهونه بود. در اصل اونا برای عروسیم گفته بودن بیان. فیروزه منو ببخش. ببین برای این بهت نگفتم چون از بچگی من و هوری به نام هم بودیم. تو فرهنگ ما آدم از جونش دست میکشه ولی از حرفش نه. پس این همه مدت داشتی الکی بازی میدادی؟ نه فیروزه من تو رو خیلی دوست دارم. فقط میترسیدم از دستت بدم. برای همین حقیقت زندگیمو بهت نگفتم. برای من داستان نگو دروغگو. تو این همه مدت داشتی گولم میزدی. چی میگی فیروزه؟ تو با احساسات من بازی کردی. منو هوایی کردی که همه عمرمو کنار تو بگذرونم ولی اومدی با یکی دیگه ازدواج کردی. فیروزه خانوادم بد جور مجبورم کردم. حتی نمیخوام اسممو به زبون بیاری. ازت متنفرم شاهمیر. فیروزه من تو رو دوست دارم. خیلی خیلی دوستت دارم.
اگه حرفمو باور نمی‌کنی خب اصلا از هوری بپرس. من تا حالا حتی تو چشاش زل نزدم. داری دروغ میگی شامیر. تو الانم داری به هم دروغ میگی. راست میگم فیروزه. من به اصرار مادرجان و خانواده‌ام با هوری ازدواج کردم، ولی هیچ وقت هوری رو از ته دل قبول نکردم. حتی درباره تو هم همه چی رو بهش گفتم. حرفمو باور نمی‌کنی آره؟ پس وایسا، صبر کن. الان هوری رو میگیرم که بهت بگم. نمیخوام با کسی حرف بزنم. همش میگفتم برای چی اینقدر دلم شور میزنه؟ چرا اینقدر انرژی منفی میگیرم؟ نمیدونستم تو اینجا. فقط خواهشاً یه بار با هوری حرف بزن. تو یه قالتاقی، یه دروغگویی. الو شامیر. سلام. فکر کردم الان تو هواپیمایی. چی شده؟ نرفتی؟ چی شده آخه؟ نه، چون که منو گول زدی. از عشق من سوء استفاده کردی. الان کجایی؟ همینجام. فیروزه هم اینجاست. چی؟ آره. به داداش دروغ گفتم. الکی گفتم پروازم تأخیر داره و توی شهر موندم. فیروزه فهمیده ازدواج کردم و خیلی ناراحته. داره با هم دعوا میکنه. خواهشاً خودت بهش بگو من و تو با چه وضعی ازدواج کردیم. تو بهش بگو که من چقدر دوستش دارم و چقدر بهش وفا دارم. تو رو خدا فیروزه، فقط یه بار با هوری حرف بزن. اون همه چی واسه توضیح میده. الو فیروزه، من هوریم. ما دوتا فقط به زبون زن و شوهریم. به جز اون هیچی بین من و شامیر نبوده. اگه اجبار خانواده نبود این ازدواجم نبود. آخه تو خانوادمونو نمیشناسی. اینجا نظر دختر یا پسر رو نمیپرسن اصلا. بهشون هم فرصت نمیدن که با هم دیگه حرف بزنن. برای همینه که شاهمیر هیچ تقصیری نداره. اگه امکان داره سعی کن شرایطشو درک کنی. اون فقط تو رو دوست داره. منم هیچ مشکلی با رابطه شما دوتا ندارم. هیچ وقتم براتون دردسر نمیشم. اون فقط برای توه. خیالت راحت باشه. هوری؟ بله مامان. دخترم با شاهمیر حرف زدی؟ نه باهاش حرف نزدم. گفتش برسه فرودگاه خودش زنگ میزنه. ولی فرودگاه که نرفته، پروازش تأخیر داشته، رفته خونه یکی از دوستاش. کی بهتون گفته؟ قیصر زنگ زد، میگفت شاهمیر رو رسونده شهر و رفته جایی. تو یه زنگ بزن بپرس خونه کدوم دوستشه، بعدم پروازش چه ساعتیه. الان میپرسم. راستی غذا حاضره، زنگ زدی زود بیا غذا سرد نشه. فیروزه، فیروزه من خیلی دوستت دارم. این کارا رو که از قصد نکردم، مجبور بودم.
خب برو پیش اجبارت بمون. از امروز دیگه هیچ کاری بهت ندارم. اینطوری نگو دیگه. من هنوزم فقط برای تو هم. مگه نشنیدی هوری چی گفت؟ من و اون اصلاً عین زن و شوهر نیستیم. اون برای من فقط یکی از قولای خانوادمه. همینو بس. اینو یه بار دیگه ببین باشه؟ بهم خبر بده. ببخشید آقا ارشاد. بله بفرمایین. شما؟ من دوست فائزم مریم. ایشون هم دوستم جماله. آها فائزه بهم گفته بود هم میخواین اینجا بمونین هم یه سری اطلاعات در مورد کسی میخواین. بله خب ما یه اطلاعاتی از قیصر خان میخوایم. یکی از آدمای مهم شهرتونه. ازشون هرچی بهمون بگین خیلی به دردمون میخوره. زیاد میبینمش ولی همه چی خوبه. منظورم اینه که خیالتون راحت باشه. مشکلی نیست، امر خیره. مطمئن باشین پشیمون نمیشید. اینطوری فکر کنید که خدا ما رو برای کمک به یه نفر انتخاب کرده. خب من پسرعموی فائزه‌ام. اینو میدونم که اون هیچ وقت آدمای بدی و پیشم نمیفرسته. ولی خب قربونتون برم من بچه‌ی قد و نیم قد دارم. تو رو خدا حواستون به این موضوع باشه. شما پسرعموی فائزه این عین برادرم میمونید. مشکلی پیش نمیاد. شما نگران نباشین. اصلا ضرر نمی‌کنین. فقط میخوایم آدرسشو برامون پیدا کنید. باشه چشم. همه سعیمو میکنم. تشکر. چقدر تو فریب استعداد داری. میدونی جلوی هر کی چه نقابی بزنی، چه رفتاری کنی. قشنگ بلدی. کجا پسر خوبی باشی و کجا شوهر مظلوم. کجا هم عاشق دلخسته بیچاره. همه رو میدونی. ما زنو اسممون بد در رفته که این پروانه 100 تا رنگو با هم داریم. ولی تو میدونی کجا باید طبق شرایط چه رنگی عوض کنی. خیلی هم توش ماهری. فیروزه مگه غیر از اینه شاهمیر؟ با اینکه به یکی دیگه قول داده بودی به من وعده دادی. الانم که شدی آقای یکی دیگه میخوای آقای منم باشی؟ این کارت نشون میده که چقدر بزدلی. نه زرنگ. تو چی فکر کردی؟ میتونی 2 تا زن رو بازی بدی؟ این 2 تا زن دارن با خودت بازی میکنن. یکیشون باهات دعوا میکنه، اون یکی پست میزنه. ولی حیف تو معیارها و خواسته های منو نداری. خیلی بی‌ارزشی، به درد نخوری. یکی منتم هم بکشه عشقشو قبول نمی کنم. بعد تو میخوای عشقی که رفته رو گدایی کنم و بخوام؟ شاهمیر
من تو رو خیلی خوب شناختمت. هر مشکلی هم داشته باشی نمیتونی منو برای خودت نگه داری. کارتون انجام شد. این آدرس خونه قیصرخانه. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.